خطاب به مهری عالمتاب. ای امیری خاور، ای مهری منیر، میکنی هر ذره را روشن ضمیر. از تو این سوز و سرور اندر وجود، از تو هر پوشیدہ را ذوقی نمود. میرود روشنتر از دستی کلیم، زورقی زرینی تو در جوی سیم. میرود روشنتر از دستی کلیم، زورقی زرینی تو در جوی سیم. پرتوی تو مهر مهتاب داد، لالہ را اندر دلی سنگ آب داد. لالہ را سوزی درون از فیضی توست، در رگی او موجی خون از فیضی توست. نرگسان صد پرده را بر می درد، تا نصیب از شعاعی تو برد. خوش بیا صبحی مراد آورده ای، هر شجر را نخل سینا کرده ای. خوش بیا صبحی مراد آورده ای، هر شجر را نخل سینا کرده ای. تو فروغ صبح من پایانی روز، در ضمیری من چراغ برفروز. تیر خاکم را سراپا نور کن، در تجلی های خود مستور کن. تا بروز آرم شبی افکاری شرق، برفروزم سینه احرار شرق. تا بروز آرم شبی افکاری شرق، برفروزم سینه احرار شرق. از نوای پخته سازم خام را، از نوای پخته سازم خام را. گردشی دیگردی هم ایام را، ایام را. فکر شرق آزاد گردد از فرنگ، از سرودی من بگیرد آب و رنگ. فکر شرق آزاد گردد از فرنگ، از سرودی من بگیرد آب و رنگ. زندگی از گرمی ذکر است و بس، حریت از عفتی فکر است و بس. چون
چون شود اندیشه قوم خراب، ناسره گردد به دستش سیمیناب. میردن در سینه اش قلبی سلیم، در نگاهی او کجاید مستقیم. میردن در سینه اش قلبی سلیم، در نگاهی او کجاید مستقیم. برکران از هر بزر بی کائنات، چشمی او اندر سکون بیند حیات. موج از دریاش کم گردد بلند، گوهری او چون خزف ناارجمند. پس نخستین بایدش تطهیر فکر، بعد از آن آسان شود تعمیر فکر. بعد از آن آسان شود تعمیر فکر.